سلام دوستای خوبم. یکی بود یکی نبود. زنی بود به اسم نصیبه بانو. نصیبه خیلی خودپسند و وراج بود و مرتب از شوهرش انتظاراتی داشت که اصلاً با وضع زندگی و کسب و کار اون جور در نمی آمد. همه شب که شوهرش خورد و خسته می آمد خانه، نصیبه به جای دلجویی و حرفای نرم شروع می کرد به ور زدن و بنای داد و قال گذاشتن. می گفت کاشی گم و گور شده بودی و به جای خودت خبرت آمده بود خانه. حیف نیست به تو بگن شوهر؟ آخرین چه مخارجی است که تو می دهی؟ به مردم نگاه کن ببین چه جور خرجی به زنهاشان می دهند، چه چیزهایی برای زنشان می خرند. کفش، لباس، پیراهن، چادر. ولی من چی؟ هیچی. باید 12 ماه سال لباس کرباسی تنم کنم و آرزو به دل بمونم. مرد بیچاره در جواب زنش میگفت اگه تو به زنهای همسایه نگاه میکنی، شوهران آنها هر کدام روزی 5 ریال درآمد دارند و من روزی 4 عباسی بیشتر ندارم که ندارم. خانم من، شکر خدا که چشم و گوش داری و میشنوی و میبینی که اونا کاسبکارن. کار منم خیلی سخته و هیچ درآمدی ندارم. هر کسی هم باید مطابق درآمدش بخوره و بپوشه. مگر نشنیده ای که گفتن چو دخلت نیست خرجت آهسته تر کن؟ در عوض نصیبه بانو میگفت من این حرفا سرم نمیشود که تو درآمد داری یا نداری. هر چرا که من میخواهم باید بدون کم و زیاد جور کنی و الا همیشه همین آش و همیشه همین کاسه است و هر روز لیچار وارد میکنم. مرد بیچاره وقتی دید زنش به هیچ صراطی مستقیم نیست با خودش گفت باید این زن و زندگی را ترک کنم و برم جایی که از دست این زبان دراز راحت شم. و یک شب بی سر و صدا از خانه زد بیرون و به جایی رفت که زن هرچه دنبالش گشت پیدایش نکرد. نصیبه بانو از آن به بعد تندخوتر شد و آنقدر به همسایه ها زبان تلخی می کرد و جنگ و جدال را می انداخت که اهل محل دست جمعی رفتند پیش کدخدا و از دست او شاکی شدند. کدخدا فرستاد دنبال نصیبه بانو. تا چشم نصیبه افتاد به آن جمع، دروازه دهنش را باز کرد و بی‌اعتنا به کدخدا همه را بست به ناسزا. کدخدا گفت ای زن بد زبان، جلوی دهنت را بگیر و این همه جفنگ مگو و الا جوری مجازاتت میکنم که تا زندگی یادت نرود. نصیبه گفت من اینم که هستم، از توپ و تله تو هم نمیترسم. کدخدا به فراشاد دستور داد که نصیبه بانو را تا میخورد کتکش بزنند. از آن به بعد خلق و خوی نصیبه تغییری نکرد که هیچ، زبان تلختر هم شد، طوری که همه اهالی ده به سطوح آمدند و باز رفتن پیش کدخدا شکایت کردند. کدخدا همه ریش سفیدها را جمع کرد و بعد از مشورت با آنها گفت نصیبه را بگیرند و ببرند بیندازند به چاهی در یک فرسخی ده. 2-3 روز بعد چوپانی رفت سر چاه دلو انداخت برای گوسفندها آب بیرون بکشد. اما همین که دلو را بالا کشید دید به جای آب مار کت و کلفتی توی دلو است. چوپان یکی خورد و خواست مار را از دلو بیندازد به چاه که مار به زبان آمد و گفت تو را به خدا قسم من را از دست این نصیبه چاهی نجات بده، در عوض خدمت بزرگی به تو خواهم کرد. چوپان مار را از چاه درآورد. از او پرسید چرا اینقدر وحشت زده‌ای؟ مار جواب داد سالهای سال بود که من در این چاه بودم و هیچ جانوری جرأت نداشت به آن قدم بگذارد، ولی 2-3 روز پیش سر و کله زنی پیدا شده به اسم نصیبه چاهی. از بس ور زد و به زمین و زمان بد و بیراه گفت که از دست این زن ورورو امانم برید. جانم به لب رسیده است. هرچه میخواستم راه فراری پیدا کنم و خودم را از این چاه بکشم بیرون راهی پیدا نمی کردم تا این که تو آمدی و من را نجات دادی. حالا میخواهم عوض خدمتی که به من کردی خدمتی به تو بکنم. چوپان گفت از دست تو چه کاری ساخته است؟ مار تکانی خورد و گفت
همین امروز میروم میپیچم دور گردن دختر پادشاه، هرچه طبیب بیاورند باز نمیشوم. وقتی تو از این اتفاق با خبر شدی خودت را برسان به دربار و بگو من این خطر را برطرف میکنم، به این شرط که پادشاه نصف دارایی و دخترش را به تو بدهد. وقتی که پادشاه شرط را قبول کرد با او قول و قرار بذار، بعد تنها برو به اتاق دختر و به من دست بزن و بگو ای مار، کاری به کار دختر پادشاه نداشته باش. آن وقت من به محض شنیدن صدای تو از دور گردن دختر باز می شوم و راهم را می گیرم و می روم. مار پس از این گفتگو راه افتاد، رفت تا به دربار پادشاه رسید و خودش را رساند به دختر بیچاره و محکم پیچید به گردن او. ندیمه دختر سراسیمه رفت پیش پادشاه و او را از این اتفاق با خبر کرد. پادشاه دستور داد طبیب‌ها جمع شوند و برای نجات دختر از چنگ مار راهی پیدا کنند. طبیب‌ها هر چه فکر کردند چطور مار را از گردن دختر جدا کنند که مار فرصت نکند او را نیش بزند، عقلشان به جایی نرسید. پادشاه که دخترش را در خطر دید عصبانی شد و دستور داد 2 از طبیب‌ها را گردن زدند و بدنشان را از بالای دروازه شهر آویزان کردند. همین که چوپان از این ماجرا با خبر شد خودش را رساند به قصر پادشاه و به دروازه‌بان قصر گفت من را به پیشگاه پادشاه ببر. دروازه‌بان گفت پادشاه امروز کسی را به حضور نمیپذیرد. مگر نشنیده ای که دخترشان به چه بلایی گرفتار شده؟ چوپان گفت من برای همین کار آمدم و میخوام دختر را از چنگ مار نجات دهم. دروازه‌بان با عجله خبر را رساند به گوش پادشاه و پادشاه چوپان را به حضور پذیرفت و تا چشمش افتاد به او با تعجب گفت تو میخواهی دخترم را نجات دهی؟ چوپان گفت بله ای قبله عالم. پادشاه گفت میدانی اگر نتوانی او را نجات دهی چه بلایی سرت میآید؟ چوپان گفت وقتی به شهر رسیدم بدن بی سر طبیب‌ها را دیدم که نتوانسته بودند دخترتان را نجات دهند. پادشاه گفت خلاصه و خوب حرف میزنی. پس زودتر برو دختر نازنینم را از دست این مار که نمیدانم از کجا مثل اجنه ظاهر شده و پیچیده به گردن اون نجات بده. چوپان گفت به روی چشم، ولی شرایطی دارم که اگر قبله عالم قبول می‌فرماید بروم و دست به کار شوم. پادشاه که هیچ چاره‌ای نداشت پرسید چه شرایطی؟ چوپان جواب داد این که اگر توانستم مار را دفع کنم دختر و نصف داراییت را باید به من بدهی. پادشاه در فکر فرو رفت، دید چاره‌ای ندارد، گفت تو دخترم را نجات بده، شرط تو را به جان میپذیرم. بعد همانطور که قرار گذاشته بودند رفتند سراغ مار. چوپان دستی زد به او و گفت ای مار کاری به کار دختر پادشاه نداشته باش. مار به محض شنیدن صدای چوپان از دور گردن دختر وا شد و راهش را گرفت و رفت. پادشاه همین که خبر نجات دخترش را شنید خیلی خوشحال شد. دستور داد جشن مفصلی برپا کردند و دخترش را به عقد چوپان درآوردند و نصف داراییش را به او داد. حالا بشنوید از مار. مار وقتی از دور گردن دختر پادشاه باز شد رفت به یک شهر دیگر و مدتی بعد پیچید به گردن دختر ثروتمند دیگری. پدر دختر دست به دامان طبیب‌های زیادی شد ولی هیچ کدام نتوانستند راه نجاتی برای او پیدا کنند. آخر سر یکی گفت دوای درد دخترت در فلان شهر پیش فلان چوپان است که تازگی‌ها شده داماد پادشاه. پدر دختر رفت سر وقت چوپان و مشکلش را با ناراحتی با او در میان گذاشت. چوپان هم با مرد ثروتمند طی کرد نصف ثروتش را بگیرد و دخترش را نجات دهد. وقتی چوپان رسید به بالین دختر گفت دور و برش را خالی کنید. بعد رفت جلو، به مار دست زد و گفت کاری به کار این دختر نداشته باش. مار همانطور که داشت از دور گردن دختر باز می شد
در گوش چوپان گفت: دفعه اول که باز شدم میخواستم کمکی را که به من کرده بودی تلافی کنم. این دفعه هم به خاطر حفظ آبرویت باز میشوم، اما بدان کار من همین است و اگر دفعه دیگر پیدایت بشود چنان نیشی به کف پایت میزنم که همانجا بمیری. بعد آهسته راهش را گرفت و رفت. چوپان در دل عهد کرد دیگر به سراغ مار نرود و مزدش را گرفت و به شهر خودش بازگشت. ولی هنوز خستگی سفر از تنش در نرفته بود که عده‌ای با عجله آمدند پیشش و از او تقاضا کردند: ای چوپان حکیم، در فلان شهر ماری پیچیده به گردن دختر تاجری و چون شهرت تو عالمگیر شده تاجر ما را فرستاده تا تو را ببریم دخترش را نجات بدهی و هر قدر بخواهی تاجر به تو میدهد. چوپان گفت: کسالت دارم، نمیتوانم بیایم. گفتند: در راه طوری آسایشت را فراهم میکنیم که آب در دلت تکان نخورد. چوپان بیچاره گفت: آنقدر حالم خراب است که حتی نمیتوانم از جایم جنب بخورم. خلاصه هر قدر اصرار کردن چوپان زیر بار نرفت که نرفت و کسانی که آمده بودند دنبالش ناامید به شهرشان برگشتند و به تاجر گفتند: چوپان میگوید مریضم و نمیتوانم بیایم. تاجر تا این حرف را شنید خودش راه افتاد، رفت پیش چوپان و غمزده و پریشان گفت: ای حکیم، تو را به خدا قسمت میدهم بیا و دخترم را نجات بده، در عوض همه داراییم را به تو میدهم. چوپان دلش به حال پدر دختر سوخت، توکل کرد به خدا و بلند شد همراه او به راه افتاد. وقتی به خانه تاجر رسیدند چوپان رفت پیش دختر و خیلی آهسته در گوش مار گفت: من نیامدم اینجا که به تو بگویم از دور گردن این دختر باز شوی، ولی به خاطر سابقه دوستی بین خودمان و به خاطر جبران محبت‌هایی که به من کردی آمده ام خبرت کنم که نصیب چاهی از چاه آمده بیرون و دارد شهر به شهر و دیار دیار دنبالت می‌گردد. حالا خودت می‌دانی، می‌خواهی باز شو، می‌خواهی باز نشو. من وظیفه خودم دانستم تو را بی خبر نگذارم. مار تا این را شنید مثل فرفره از دور گردن دختر باز شد و مانند آب به زمین فرو رفت و خودش را گم و گور کرد. چوپان هم دستمزد هنگفتی گرفت و به خانه‌اش بازگشت. این بود قصه ما. امیدوارم که خوشتون اومده باشه. دوستان عزیزم حتما ما رو سابسکرایب کنید و از ما حمایت کنید. زنگوله رم پررنگ کنید تا هر وقت داستان جدیدی براتون آپلود کردم حتما گوش بدین و ما رو خوشحال کنید. ممنونم از لطفتون. دوستتون دارم. خداحافظ.